आते जाते वरना इतने तो मरासिम थे कि आते जाते सिलसिले तोड़ गया. مرسدسو کی خریدی؟ همین الان. خوشت اومد؟ مبارکه. کی عروسی کردی؟ عروسی؟ آره خواب. آدمی که پول داره باید باش عروسی کرد. شاید هم دیشب یه پیر پولدار پیدا کردی و باش ازدواج کردی. آره آها. پیر چرا؟ نمیتونه جوون باشه؟ آخه کدوم جوون پولداریه که حاضر میشه یه دختر فقیر رو بگیره؟ معمولا پیرا اینطورین دیگه. یه خورده مغزشو مشکل داره. بله. باشه ببین دوچار سوء تفاهم نشی، ولی یه دختری مثل تو یه پسری باحالی مثل من میخواد. خوشتیپ، سخت‌کوش، تازه از همه مهمتر خوش‌پوشم. بله دقیقاً. نه راستی هیچ وقت به فکر یه پسر پولدار نباش، وگرنه باید خون گریه کنی. آدمای پولدار وقتی با دخترای فقیر ازدواج میکنن خیلی اذیتشون میکنن. زید یه جوری جدی شدی انگار دارم با یه پسر پولدار عروسی میکنم. وقتی دیدم اینطوری با دک و پوز با یه مرسدس گنده اومدی فکر کردم حتما یه خبراییه. با دک و پوز؟ من پوز نمیدم، ولی جدی امروز خسته نشدم. شاید برای این شادم. بعدش هم ماشینای آنچنانی برام مهم نیستن. اون ماشینی رو دوست دارم که تو برای من بخری. باشه بگو ببینم امروز کجا بودی؟ خونه گیتی خانم رفته بودم، باید لباساشو میدادم، بعد هی اصرار کرد منو برسونه دانشگاه. دیگه این موضوع رو ول کن، مگه کلاس نمیای؟ زود باش. آره بهتره بریم. فهد؟ این کتابو خوندی؟ کدوم؟ ببینم. تو خوندیش؟ چطوره؟ خیلی خوبه. موضوعش چیه؟ تو این کتاب گفته که ذلت واقعا خیلی چیز پستیه. چطوری احساساتو نابود میکنه؟ چطوری میتونه یه عشقو تبدیل به نفرت کنه؟ مینا اون خاطراتو بریز تو زباله‌دون تاریخ. فکر کن اصلا نبوده. نه اون الانشم بین ما دوتا نیست. من گذاشتمش کنار. هم از دلم و هم از زندگی. دقیقاً همونطور که مادرش مادر منو از خونه بیرون کرد. بازم که ناراحت شدی. اصلا بیا بریم شام بخوریم. آره جایی که هیچ کس نباشه، فقط ما دوتا. مثلا بریم سینما. پس میریم سینما، شام میخوریم، بعدش میرسونمت. چطوره؟ باشه. پس بزن بریم. بریم. सिलसिले तोड़ गया वो सभी
जाते जाते कितना आसान था तेरे हिजर में मरना जाना, फिर भी एक उम्र लगी जान से जाते जाते सिलसिले तोड़ गया। اوی گوش کن. چرا تو در باز کردی؟ نگهبان کجاست؟ آقا رفت داخل کار داشت. صداش کن بگو بیاد. باش. باید دنبال آقا بگردیم ما. کجا بودی؟ آقا حالم خوب نبود. رفتم داخل دارو بخورم. چرا یه دفعه نمیمیری؟ هر روز حالت بده تو؟ اینجا کارت چیه ها؟ کل روز باید یه در رو باز کنی، مگه دیگه چی کار داری؟ اونم نمیتونی درست انجام بدی؟ آدم احمق. من پول مفت به کسی نمیدم. کارتو انجام بده. هر وقت دلش بخواد، هر وقت حوصله داشته باشه کار میکنه. اعصابمو خورد کردین همتون. بله منم. مامان میام پیشتون. سری از عذابا به شکل انسان نازل میشن. عین یه عقده سرطانی میان تو سرنوشتمون. احمد هم یه همچین عذابیه واسه ما. باهاش رفت آمد نداریم، ولی امروز هم خونمون به خاطر اون آرامش نداره. منم برای همینه که از دستش آروم و قرار ندارم. دوباره چی شد ماما؟ 2 بچه هم دیگه نشاطی ندارن. دلشون نابود شده. باز تو یه حرفی میزنی. داوودو که خیلی وقت ندیدم یه لبخند بزنه. مامان شما متوجه نیستی. بابا یه دختر رو بیارین تو زندگی داوود. رفتم باهاش حرف بزنم، دیدم در اتاقشو بسته بود و یه جوری گفت نرم تو. باشه حالا بگید چی میخواید؟ میخوام بچه‌مو خوشحال ببینم. مامان شما به ناراحتی منم همینقدر اهمیت میدین؟ اینطوری نیست. ببین، دل تو رو پسر شهربانو شکنده، دل داوود و من. برای تو ناراحت هستم، ولی نسبت به داوود عذاب وجدان دارم. مامان مگه شما چی کار کردین؟ داوود پسر شماست. شما حق داری هر کسی رو که دلت میخواد عروس خودت کنی. آدمایی که قبلا انقدر بهشون محبت کردین الان با شما چی کار کردن؟ خودتون فکر کن. داوود داشت با همدستی اونا شما رو فریب میداد. چه روزایی رو باید میدیدید اگه مینا عروستون میشد؟ من و شما یه حامی بیشتر نداریم. اون میرفت پی خودش. یه چیزی رو بگی. میتونستین شکستتون رو تحمل کنی؟ نه دیگه. مامان برای همین میگم خواهشاً با داوود حرف بزنید که اون عروسی کنه. حواسش پرت میشه. الان به خاطر رفتارش خدمتکارام دارن از خونه میرن.
چرا اینجا توی تاریکی نشستی؟ برای من تاریکی و روشن هیچ فرقی نمیکنه مامان. من که بهت گفته بودم روشنایی رو برای خودت انتخاب کن. تو خودت ما رو انتخاب کردی. هزینه زیادی رو برای اون عشق ازم گرفتین. عشق به شما و دیبا حق طبیعی من بود، ولی مجبورم کردین هزینه‌شو بدم. این دوراهی که منو توش گذاشتین باعث شده نه اون طرفی خوشحال باشم نه این طرفی. با دست خودتون زندگیمو سیاه کردین. تو هم با به هم زدن نامزدی تلافی کردی. تو کل فامیل آبروم رفته. بعد مینا کنار نامزدش خوشه. فقط تو نبودی عاشق بودی، اونم بود. نشنیدم اونم همین حالی که تو داری رو داشته باشه. یعنی برادرش دل دخترم رو شکستش و خودش باعث شده پسرم ناراحت باشه. مادرش هم همه عمرش زندگی رو به هم زهر کرد. بعد اون الان با نامزدش خوشه. امروز نامزدیش به هم خورد، فردا خوش و خورم نامزد پسر خالش شد. شنیدم این روزا برگشته. همدیگر رو میبینن، میرن برای خودشو میگردن، حرف میزنن، میخندن. غم جدایی برای همه یه جور سخته دیگه. پس چرا من اون ناراحتی که تو صورت تو میبینم تو صورت اون اصلا نمیبینم؟ داوود، تو اون خون خبری از وفا نیست. اونا میتونن عشق بگیرن، نمیتونن عشق بدن. اینو خودت بعداً میفهمی. زمان بهت ثابت میکنه. الان شرایط سخته، کنارت میمون، منتظرت میمون. چرا خبر نامزدی منو همه جا پخش کردین؟ خب مگه چی شده؟ نامزدیت بود، عروسی که نکرده بودی. حداقل تا موقع عروسیت منتظر میموند. رابطه‌ای که به هم میخوره مثل مریضی که از دنیا میره. همونطوری که مریضی که از دنیا میره تا گواهی فوتش نیاد دفنش نمیکنن، همونطوری هم رابطه‌ای که به هم میخوره رو تا آخرین نفس، تا آخرین لحظه حفظ میکنن که شاید درست بشه. تو خودت با اینکه خبر نامزدیشو شنیدی تنهایی، برای اینکه نتونستی جای اونو به کس دیگه ای بدی. ولی جای تو به این راحتی برای اون پر شد. تا وقتی تو براش بودی اونم برات بود. وقتی که تو رفتی یه یاری دیگه پیدا کرد. همه مثل تو احمق نیستن. تو هم برای خودت یکیو پیدا کن. مرهم زخم جدایی از یه زن تو دست یه زن دیگه است. آخه تا کی میخوای بشینی و قصه بخوری و پیرشی؟ تو از من بدت میاد، از خواهرت متنفری دیگه. آره؟ خب با یه دختر ازدواج کن، بیار پیش خودت، کنارش بشین، باش حرف بزن، زندگی تو بساز، بچه به دنیا بیار و بزرگش کن. اون مینا هم همین کارو میکنه. بعد تو همین جوری مجرد میمونی و تنهایی تو میزنی تو سر من. نه مامان، من دلم شکسته. نمیتونم یه دختر دیگر رو قبول کنم. تو فقط زندگی تو بساز، دلت خود به خود آروم میشه. من نمیتونم کسی رو خوشبخت کنم. نمیتونم زندگیمو بسازم. من یه عروس برای پسرم میگیرم که خوشحالی پسرم خوشحالی اون باشه. از کجا همچین دختری رو میارید که به پسر بی وفاتون وفا داشته باشه؟ این مشکل منه دیگه، اینو بسپر به من. من یه عروسی برات میگیرم که هیچ شکایتی ازش نداشته باشی. آها. از کجا؟ یه دختره هست که هیچ کسا نداره. مادر و پدرش مردن، خواهر داره، خونه خواهرش زندگی میکنه، ولی شوهر خواهرش خوشش نمیاد، میخواد از سر خودش بازش کنه. ببین این خیلی ثواب داره. تو به نیت ثواب باش ازدواج کن. اون یه دختر یتیمه، تو براش حامی میشی. من چطور حامی یکی دیگه بشم؟ زندگی خود من مثل یه آدمیه که افتاده تو بستر و منتظر مرگه. خدا نکنه. این چه حرفی میزنی داوود؟ زبانتو گاز بگیر. من با دیدن تو جون میگیرم. خدا از عمر من بگیره به عمر تو بده. ببین من مسبب این غمتم،
بذار خودمم درستش کنم. از لباسا خوشتون اومد؟ لباسا رو خیلی دوست داشتم، ولی امروز به خاطر لباسا نیومدم. تو مثل خواهرم میمونی، یعنی نمیتونم بیام ببینمت؟ نمیتونم گره‌ای از کارت باز کنم؟ چرا نمیتونی خواهر؟ بعدشم ما به جز شما کیو اینجا داریم؟ بگو ببینم رفتار بامداد با نهال تغییر کرد؟ نه بابا، دقیقا همینطوریه که قبلا بود. بعدم ما دیگه عادت کردیم. صبح و شب عین کیسه بوکس هدف من تلکاشیم. اگه بهت بگم نمیتونم این خصت رو ببینم و خیلی قصه میخورم و برای اینکه من شما رو خیلی دوست دارم، تو باور میکنی؟ چرا که نه خواهر، من که گفتم شما برام عین خواهرمی. ولی این مشکل چه راه حلی میتونه داشته باشه؟ من از وقتی که حال شماها رو دیدم خواب از چشمام پریده. وقتی میبینم نهال اینطوری بیار و حامی اینجاست خیلی اذیت میشم. راستش من خیلی ناراحتم. دیشب با داوود حرف زدم. من میخوام نهالو برای داوود بگیرم. الانم اومدم نهالو برای داوود خواستگاری کنم. داوود راضی شده. تو بگو نظر تو چیه؟ برای داوود؟ ولی آخه آبجوگیتی شما که میدونی زنموی من از بچگی نهال رو به اسم پسرش کرده. مامانم هم خیلی از این قضیه خوشحال بود. مشکل فقط اینه که پسر همسن نهاله. اگه شما میخوای بهمون کمک کنی گیتی جان، فقط دعا کن که اینا چند سال خواهر منو با خوشحالی قبول کنن تا وقتی که اون پسر بتونه کاربارشو درست کنه. مگه دیوونه شدی الماس؟ داری خواستگاری پسر منو به خاطر یه بچه که نمیتونه رو پاهاش واسه رد میکنی؟ تازه وقتی کارش درست شد از کجا معلوم بیاد با نهال عروسی کنه؟ آره خودت ببین سر من چی اومد. دختر من از بچگی نامزد شده بود. پسر رفت آمریکا، همونجا هم عروسی کرد. به خاطر همینه که منم نامزدی داوودو به هم زدم. ولی اون خیلی به حرف منه. بهم گفت هر طور شما صلاح میدونین. پسر من خیلی وضعش خوبه. میخوایی آینده خواهرتو خراب کنی به خاطر یه زندگی معمولی؟ نه آبجوگیتی اصلا اینطوری نیست. راستش نهال و زید همدیگه رو خیلی هم دوست دارن. آره ولی تو این سن عشق لیلی و مجنونی به درد کسی نمیخوره. پسر منو ببین، تا دیروز برای اون دختر ناراحت بود، الان راضی به ازدواج شده. دخترم هم میگفت بدون اون پسر میمیره. الان خوشبخته، براش خواستگار میاد. اگه کسی رو بپسنده جواب مثبتم میده. حالا تو ازش بپرس فرق اون پسر با پسر منم بهش بگو. خواهر، مادرم هم خیلی زیدو دوست داشت. برای اینکه اون موقع پسر من خواستگارش نبود. اگه الان زنده بود به جای زید از پسر من خوشش میومد. تو حالا یه صحبت باهاش بکن. فکراتو بکن، هیچ عجله نیست. قشنگ بشین فکراتو بکن. نهال زود اتو کن، بعد باید نون بپزی. چشم. نهال آقا ناصر زنگ زده، میگه شلوار قرمز رو اینجا جا نذاشته. نمیدونم آبجی، من ندیدم. برو ببین. چشم میبینم. یه لحظه چی شده؟ چی شده؟ ای وای بچه چه شده؟ بچه هستش سوخته. الان بابات برش کن، خودم براش میزنم. کی اینو تو رو اینجا ول کرده؟ کی؟ مگه کوری تو نمیبینید که این بچه هم اینجا توی خونه است؟ یکی از یکی خودتک. تو کجا بودی؟ دیگه این حواس پرتی تو بیش از اندازه داره اذیتمون میکنه. بسه دیگه، شورشو در آوردی. بیا ببین پسر، همشون دیوونن.
میشه مامان آدمایی توی این سطح داوودو قبول نکنن؟ منم همین فکر رو میکردم. فکر میکردم خواهرش از خوشحالی بال در میاره. ولی وقتی شانس نداشته باشی هر کار راحتی هم سخت میشه. فکر میکردم خواهرش خیلی از این وصلت خوشحال بشه، ولی منتظر نشسته پسرموی کوچکش بزرگ بشه. اصلا ولش کنین. برای چی خودتون رو ناراحت میکنین؟ یه دختر دیگه پیدا کنین. نه دیبا، دعا کن همین دختر جور بشه. من حسابی شناختمش. خیلی صبوره، خیلی زیاد، خیلی قانعه، حرف گوش کنه. الان تحمل اخلاق داوود کار ساده ای نیست. فقط دختری میتونه تحملش کنه که هیچ پشتوانه‌ای نداره. منم بتونم رو انگشتم بچرخونمش. اگه خواهرش رضایت بده من شرایط داوود رو بهش میگم. میدونم از رو مجبوری با این قضیه هم کنار میاد، برای اینکه خیالش از خواهرش راحت شه، راه دیگه این نداره. بعدم داوود یکم بدقلقی میکنه اما کم کم عادت میکنه. اگه زن انتخاب مرد نباشه باید حدودش رو بدونه، باید محدود نگهش داری. ولی الان همه چی به هم ریخته است. مامان برای چی ناراحت میشین؟ یکم صبر کنید جواب بدن. یه وقت دیدین قبول کردن. ناراحت نباشین لطفاً. چی شده آبجی؟ هنوز نخوابیدی؟ راستش میخواستم یه چیزی بهت بگم. بگو. یه کاری کن، اینو خاموش کن. بیا اینجا پیشم بشین. آبجی چی شده؟ چه خرابکاری کردم؟ خواهر من هیچ خرابکاری نکرده. بیا اینجا بشین. خبر داری آبجیگیتی اومده بود؟ آره خب اون راستش اومده بود تو رو خواستگاری کنه برای داوود. ولی آخه داوود که نامزد داره. به هم خورد. اونا نامزدی دیوار رو به هم زدن. گیتی هم نامزدی داوود رو. خب آبجی چرا اینا رو داری به من میگی؟ تو که جوابشون رو دادی نه؟ من بهشون گفتم ولی اونا گفتن هیچ عجله‌ای ندارن. فکرامونو بکنیم بعد جواب بدیم. آبجی اصلا چیزی هست که فکر کنیم؟ هست. یه چیزی هست که بهش فکر کنیم. اون حالا کار داره. تو ببینم میتونی اینقدر برای زید صبر کنی؟ ها؟ هر یه لحظه اینجا برات مثل یک سال میگذره. خونشون کمتر از کاخ نیست. تو اینجا داری برای یه صف خار میشی. نه حال خدا یه فرصت خیلی بزرگ بهت داده، از دستش نده. آبجی این حرفا چیه میزنی؟ مگه از هیچی خبر نداری؟ من بدون زید میمیرم. ما دوتا از بچگی همو میخوایم، همدیگر رو دوست داریم. ما دوتا منتظر روزای خوبی. نه حال واقعا تو نمیفهمی. اون خیلی وقت میبره. اون هنوز بچه است. من این همه وقت کجا نگهت دارم ها؟ جایگاه اون پیش داوود مثل جایگاه برده پیش یه پادشاه میمونه. آبجی من اون پادشاه نمیخوام. من با همون برده خوشم. آبجی با هم همچین کاری که نمی کنی. لطفاً من خیلی میترسم. آبجی همه چی رو تحمل میکنم. فقط بذار تو این خونه بمونم. لطفاً این کارو با هم نکن. آبجی آدم از وقتی به دنیا میاد تا میمیره فقط یه کار مهم میکنه: ازدواج.
اگه اونم به میل خود آدم نباشه پس این زندگی چه فایده ای داره؟ آبجی با هم که همچین کاری نمی کنی. آبجی لطفا به هم قول بده با هم همچین کاری رو نکن لطفا. گوشید کجاست؟ از کی دارم زنگ میزنم. گوشیمو جا گذاشتم. چی شده؟ خیر باشه؟ نه اون گیتی خانم برای پسرش ازم خواستگاری کرد. چی؟ مطمئنی که آبجی الماس جواب رد بهش داده؟ جواب رد که داده ولی عجیب اینه که چرا ازم خواستگاری کرده. اصلا چطوری میتونه با تو ازدواج کنه؟ با کدوم مغرش مامانشو فرستاده تا تو رو خواستگاری کنه؟ از یه طرفم داداش بامداد از دستم کلافه شده. سید من خیلی میترسم اگه از این قضیه بو ببره حتما مجبورم میکنه قبول کنم تا از دستم خلاص شه. تو چرا با زنمو حرف نمیزنی که ما دوتا رو عقد کنه؟ منو ببر خونه خودتون. تو رو خدا من خونه شما بزرگ شدم، بذار همونجا بمونم لطفا. جدایی برای همه یه جور سخته دیگه. پس چرا اون ناراحتی که تو صورت تو میبینم تو صورت اون نمیبینم؟ داوود تو خونه اونها خبری از دفعه نیست. اونا میتونن عشق بگیرن نمیتونن عشق بدن. زمان بهت ثابت میکنه. اون فامیلتون هست گیتیارا؟ انگار خیلی زن پولداریه. تو فامیلتون همچین زنایی هم داری؟ بله اون فامیل مادرم. خانواده مادرت خیلی پولدار بودن؟ نه خیر، گیتی خانم با یه خانواده که خیلی وضعشون خوب بود وصلت کرد. 3 برادر داره، همشون مغازه و کار کاسبی دارن، ولی انگار گیتی خانم از دستشون ناراحته. تو هم از دستش ناراحت بودی که عروسیت نیومدن؟ نه اصلا. من چند وقت پیش اتفاقی گیتی خانمو توی نمایشگاه دیدم. بعد اومد دیدن مادرم. بعدش هم که تو فوت مادرم هم بود. همین. دنیا اینقدر بزرگ شده که عزیزا و فامیلاتو فقط ممکنه اتفاقی ببینی. سلام مامان جان. علیک السلام. پسرم انگار امروز خیلی شنگوله ها؟ بله دقیقاً. مردم راست میگن مامان. دعای مادر خیلی برکت میاره. شما فقط چند روز خونه من اومدین ولی دنیا عوض شده. این شیرینی به چه مناسبتی پسرم؟ من ترفیع گرفتم. جدی؟ بله جدی. بعدم حدس بزن که حقوقم چقدر شده؟ 15 20,000 تا. الان حقوقم شده 150,000 تا. شرکت منو مدیر کرده و داره میفرسته دبی. ویزا و اقامت ما 3 تا رو هم میده. باید ماه دیگه بریم. ماشاءالله ماشاءالله. خدایا خدا دوای بچه‌مو داشته باش. خیلی خیلی مبارکت باشه پسرم. خدا پیشرفت‌های بزرگتر نصیبت کنه. دارم فکر میکنم این خونه رو با وسایل به یه خانواده خوب بدم. اینطوری یه پولی هم در میاریم. ماشین رو هم میفروشیم. اونایی هم که بهت سفارش دادن زود کارشون رو آماده کن و بده. راستی الماس چرا یه کاری نمی کنی؟ چند دست لباس بدوز و بیار اونجا. میفروشی به زنای پاکستانی؟
نظرت چیه؟ بگو ببینم تو چرا با همچین خبر خوبی اینقدر پکری؟ نه اصلا اینطوری نیست. من خیلی خوشحالم. فقط چی؟ خب فقط برای این حال نگرانم که اون چی کار کنه. یعنی چی کار کنه؟ مسئولیت نهال مگه با منه؟ ولی من مسئولم. خب من چه کار کنم؟ باید به خاطر اون کارمو ول کنم؟ من فقط داشتم فکر میکردم که تا وقتی ازدواج کنه من همینجا بمونم. یعنی چی؟ من خودت میگی اون نامزد پسر عموی بچه سالته تا اون بزرگ شه، تا اینا ازدواج کنن، میگی من تا اون موقع این بیکسا توی دبی بدون زن و بچه‌م باشم؟ یه راه دیگه برای این مشکل پیدا کن. یعنی یه راهی برای مشکل خودت پیدا کن. خواهرت مشکل من نیست. شریف مگه صدامو نمیشنوی؟ انگار همشون مردن نکبتا. کدوم گوری بودی شریف؟ نگهبانه هم که نیست باز. کجا رفتی نمتون؟ آخه اون رفت. کجا رفته؟ کی بهش مرخصی داده؟ تو برو. دارم میگم اینا همشون کجا؟ مرخصی نگرفته، کارشو ول کرد و رفت. چرا؟ نصف خدمتکارای خونه به خاطر عصبانیت تو کارشونو ول کردن و رفتن. به خاطر عصبانیت من؟ آها، کارم اینه که سرگرمشون کنم، سعی کنم خوشحالشون کنم. نمیخواد خوشحالشون کنی، خودت خوشحال باش، همون کافیه. ببخشید چطوری اون وقت؟ ازدواج کن. تو رو خدا 100 بار بهتون گفتم عروسی نمی کنم. برای چی انقدر گیر میدی؟ منو بذار به حال خودم. لطفاً. اون دختر خوبیه، یتیمه، پشتوانه میخواد، پشتوانش باش. مگه من اینجا یتیم خونه رو انداختم؟ برای چی حامیش بشم؟ کسی که میخواستم باهاش عروسی کنم اون داره عروسی میکنه و بشکم میزنه، داره آماده میشه، بعد تو جلوی چشم من داری خودتو میکشی، زندگی رو به همه حروم کردی. من زندگیتون رو حرومتون کردم؟ من؟ این همه کار براتون کردم، شما زندگیمو به باد دادین، بازم راضی نیستی؟ دیگه من به باد دادم؟ آره؟ چطوری یه مادر میتونه زندگی پسرشو به باد بده؟ خوبم میتونه. کسی که بچه‌شو بذاره تو همچین دوراهی میتونه نابودش کنه. وقتی هزینه بودن با پسرشو بخواد، اون موقع میتونه نابود کنه. اگه شما اون روز عذرخواهی عمه رو قبول میکردی، از سعی دلم نه، فقط به زبون میگفتی امروز من و مینا عروسی کرده بودیم، داشتیم کنار هم خوشبخت زندگیمونو میکردیم. من شما و دخترت رو انتخاب کردم ولی بهم اعتماد نکردی. واقعا همینجوری خوشبختی منو میخواستی؟ مادر برای بچهش هزاران فداکاری میکنه ولی هیچ وقت گله‌ای نداره. فقط یک بار یه چیزی از پسرم خواستم، بعد 1000 تا حرف شنیدم. منو ببخش داوود، من خیلی اشتباه کردم. بیا. کجا؟ با من بیا. دارید منو کجا میبرین؟ خونه شهربانو. من هیچ جا نمیام. دارم میگم بیا. آخه چرا؟ میخوام از شهربانو عذرخواهی کنم. میخوام به اون مادر و دختر التماس کنم تا قبول کنن تو دامادشون بشی. من فکر میکردم پسرم بزرگ شده، دیگه نمیخواد جلوی هیچکس خار و خفیف بشم، ولی اشتباه میکردم. هم دیروز تنها بودم، هم امروز تنها. با من بیا بریم. بی خیال اونجا رفتن که فایده ای نداره، اون نامزد کرده. یه بار میریم میبینیم. خدا اشتباه منو ببخشه، همون تنها اشتباهی که فقط به خاطر تنها پسرم انجام دادم، اشتباه زبون باز کردن. بیا با هم بریم. شما چی میخوای؟ میخوای منو خودت اونجا مسخره کنی؟ من هیچ جا نمیام. با من میای یا خودم تنها برم؟ ولی من نمیخوام پسرم به خاطر کوچک شدن من اذیت بشه. وقتی که گفتم نمیام یعنی نمیام دیگه. ولی من تنهایی میرم. شما هیچ جا نمیری. وایسا، شما چی میخوای؟ میخوای چی کار کنی؟ نامزدیشو به هم بزنی و برای بار سوم نامزد من بکنی؟ پس چی کار کنم؟ همه عمرم متلکای تو رو گوش کنم، به امتحانه بزنی، همه جا بگی که من نذاشم عروسی کنی؟ اون خوش و خورم زندگی کنه و پسر من بشینه قصه بخوره؟ خب یه بار میرم به اون مادر و دختر التماس میکنم دیگه. تو هم برو به پاشون بیو عین بابات تا خیالت راحت بشه. مامان چی شد؟ یه دفعه کن. خب بگین چی میخواین؟ بگین دیگه. بگید چی میخواین؟ بگید دیگه. داوود
منو ببخش. من اشتباه کردم. منو ببخش. به من رحم کن. من نمیتونم این حالتو ببینم. به من رحم کن. سوت و کوری خونه رو ببین. ازدواج کن داوود، تو رو خدا ازدواج کن. ازدواج کن به خاطر من. نهار تو به اینا اهمیتی نده. ما دوتا میتونیم الان عقد کنیم. بگو نظر چیه؟ نهار به اینا اهمیتی نده. لطفاً بهم بگو. هی در اینجا بگی ما دختره رو از راه به در می‌کنیم. نهار با تو هم به من جواب بده. آیا حاضری عقد کنی؟ نهار لطفاً. انگار حرف حساب به خرجت نمیره پسر. یکم برو بیرون. सिलसिले तोड़ गया वो सभी जाते जाते DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.